محمد و اهل بیت محمد صلوات. اولا سلام و چهارشنبهگیشون بخیر. تشکر. امیدوارم که جور و صحتمند باشین و روز خوبی را آغاز کرده باشین. و سلام گرم و سرمانه خود را تقدیم میکنم برای عزیزانی که ما را چینل یوتیوب زینب زیرک بیننده هستند و صدای ما را میشنوند. سلام. امیدوارم که جور و صحتمند باشین در هر کجای این کره خاکی که زندگی میکنید. من زینب عسکری هستم. مدت 6 ماه میشه که در منطقه زیرک در کورس سوادآموزی طلوع نور شروع به فعالیت میکنم. امروز خیلی خوشحالم و خداوند مهربان را سپاسگزارم که توانایی خدمت برای مردم و جامعه را برایم داد. دوستای عزیز و نازنینم، امروز اولین روز کاری من در بخش یوتیوب هست. دوستای عزیز و نازنین، من به حمایت شما نیاز دارم. لطفاً چینل زینب زیرک را سابسکرایب کنید و حمایت کنید. به همکاری شما دوستان عزیز و یاری خداوند متعال من نهایت تلاش خود را می نمایم تا خدمتگزار بزرگی و خدمتگزار صادقی برای مردم و جامعه خود باشم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب دوستان عزیز کی درس میخوانه؟ درس گذشته کی یاد گرفتن؟ خب آبی زهرا آزاد میشه بخوانم. بسم الله الرحمن الرحیم. آرام درس گوش بگیرین. نان معار دین. من نان تندوری میخورم. نماز رکن اول اسلام است. در یک شبانه روز 5 وقت نماز فرض است. نماز صبح 4 رکعت و نماز ظهر 2 رکعت است. آفرین. خواندن نماز با جماعت 27 درجه ثواب بیشتر نسبت به تنها گذار دارد. لغت معنا: رکن بنا، اسلام تسلیم شدن، فرض حکم الله جل جلاله، بیشتر زیادتر. آفرین. دیگه کی میخوانه؟ بلی آزاد میشه بخوان. بسم الله الرحمن الرحیم. سوزی سینفزمای کن تاریگه حرف نون نماز. نان منار دین. من نان تندوری میخورم. نماز رکن اول اسلام است. آفرین. در یک شبانه روز 5 وقت نماز فرض است. نماز صبح 4 رکعت و نماز ظهر 2 رکعت است. خواندن نماز به جماعت 27 درجه ثواب بیشتر نسبت به تنها گذار دارد. رکن بنا، اسلام تسلیم شدن، فرض حکم الله جل جلاله، بیشتر زیادتر. آفرین. خود درس گذشته یاد گرفتین؟ خیر، ما یک دیگه میخوانم گوش بگیرین. بسم الله الرحمن الرحیم. حرف نون درس 30. نماز. سر کلمه نون نان، وسط کلمه منار، آخر کلمه دین. من نان تندوری خوردم. نماز رکن اول اسلام است. نماز رکن اول اسلام است. در یک شبانه روز 5 وقت نماز فرض است. نماز صبح 4 رکعت و نماز ظهر 2 رکعت است. خواندن نماز با جماعت بسیار ثواب دارد. خواندن نماز با جماعت 27 درجه ثواب بیشتر نسبت به تنها نمازگزار دارد. لغت معنا: نسبت، رکن بنا، اسلام تسلیم شدن، فرض حکم الله جل جلاله، بیشتر زیادتر. خب شروع کنیم درس نو را. بسم الله الرحمن الرحیم. حرف واو درس 31 وقت.
سر کلمه واو، واو ر ز شین ورزش. وسط کلمه واو، جیم واو الف ر جوار. آخر کلمه واو، جیم واو جو. واو ه یا دال وحید. واو ر ز شین کاف الف ر ورزشکار. الف سین ت است. واو قاف ت وقت. شین نون الف خ ت نون شناختن. ف ر ذات فرض. الف سین ت است. وقت شناختن فرض است. یا عین نون یا یعنی. نون میم الف ز نماز. ه الف یا های. پ نون جیم پنج. گاف الف نون هگانه. ر الف را. دال ر در. واو قاف ت وقت. الف ماد نون آن. خ واو الف نون دال نون خواندن. ف ر ذات فرض. الف سین ت است. یعنی نمازهای پنجگانه را در وقت آن خواندن فرض است. یا کاف یا یکی. الف سه است. ب ز ر گاف الف نون بزرگان. گاف ته گفته. الف سین ت است. واو قاف ت وقت. تو الام الف لا تلا. الف سین ت است. یکی از بزرگان گفته چی گفته؟ گفته که وقت طلا است. میم نون من. ه میم یا شین ه همیشه. دال ر در. سین ر سر. واو قاف ت وقت. دال ر در. صاد نون ف سین. ه الف زاد ر حاضر. میم یا شین واو میم می شوم. من همیشه در سر وقت در صنف حاضر می شوم. واو قاف ت وقت. ت الف نون تان. ر الف را. دال ر در. کاف الف ر الف یا کارهایی. ب یا ه واو دال ه بیهوده. زاد الف یا عین زایه. نون کاف نون یا دال نکنید. وقتتان را در کارهای بیهوده ضایع نکنید. لغت معنا واو قاف ت وقت. ز میم الف نون زمان. ب یا ه واو دال ه بیهوده. ب یا ف الف یا دال ه بیفایده. زاد الف یا عین زایه. الف سه است. دال سین ت دست. ر ف ت نون رفتن. واو ر ز شین ورزش. سین پ واو ر ت سپورت. خب این دفعه ما روانیش میخوانم. شما گوش بگیرین. خب به خاطر که ما دوستای عزیز ما دو دفعه بخش زایجگی میخوانم. دوستای روانیش میخوانم. از خاطر که وقت کمه نمیتونم کلگیش را ویدیو بگیرم. از خاطر یک دفعهش زایجگی در ویدیو میگیرم. یک دفعهش هم روانی. شما این روانی میخوانم از پشتین بخوانین. خب بسم الله الرحمن الرحیم. حرف واو. درس 31. وقت. ورزش. جوار. جو. وحید. ورزشکار است. وقت شناختن فرض است. یعنی نمازهای پنجگانه خود را در وقت آن خواندن فرض است. یکی از بزرگان گفته است. چی گفته؟
گفت وقت طلا است. یکی از بزرگان گفته است وقت طلا است. من همیشه در سر وقت در صنف حاضر می شوم. لغت معنا: وقت، زمان، بیهوده، بیفایده، ضایع، از دست دادن، ورزش، سپورت. خب برای سلامتی خودتان، موفقیت خودتان، سلامتی آقای امام زمان، بر محمد و اهل بیت محمد صلوات.